درود. امروز 1 اردیبهشت روز بزرگداشت سعدی شیرازی هست. به همین بهانه غزلی از غزلیات شیخ اجل برگزیدم تا براتون بخونم. بعد از اینکه یک دور شعر رو خوندم، بیت به بیت یک شرح کوتاهی خواهم داد. گوش کنیم. می‌فرماید دنیی آنقدر ندارد که بر او رشک برند، یا وجود و عدمش را غم بیهوده خورند. نظر آنان که نکردند در این مشتی خاک، الحق انصاف توان داد که صاحب نظرند. عارفان هرچه ثباتی و بقایی نکند، گر همه ملک جهان است به هیچش نخرند. تا تطاول نپسندی و تکبر نکنی، که خدا را چو تو در ملک بسی جانورند. این سرایی است که البته خلل خواهد کرد، خنک آن قوم که در بند سرای دگرند. دوستی با که شنیدی که به سر برد جهان، حق عیان است ولی طایفه‌ای بی بصرند. ای که بر پشت زمینی همه وقت آن تو نیست، دیگران در شکم مادر و پشت پدرند. گوسفندی برد این گرگ معود هر روز، گوسفندان دگر خیره در او می نگرند. آن که پای از سر نخوت ننهادی بر خاک، عاقبت خاک شد و خلق بدو می گذرند. کاشکی قیمت انفاس بدانندی خلق، تا دمی چند که مانده است غنیمت شمارند. گل بیخار میسر نشود در بستان، گل بیخار جهان مردم نیکو سیرند. سعدیا مرد نکونا نمیرد هرگز، مرده آن است که نامش به نکویی نبرند. بریم بیت به بیت شرح این غزل زیبا رو بخونیم. می‌فرماید دنیی آنقدر ندارد که بر او رشک برند، یا وجود و عدمش را غم بیهوده خورند. میگه دنیا و هر چه که در اون هست مفهومش هست. اونقدرها نمیارزه که بخوایم غبطه بخوریم برای بود و نبود چیزی از مال دنیا. نظر آنان که نکردند در این مشتی خاک، الحق انصاف توان داد که صاحب نظرند. میگه به راستی و به انصاف منصفانه کسانی صاحب نظر هستند و بینا هستند، دلشون بینا هست، که به این مشت خاک یعنی دنیا نیم نگاهی هم نمی کنند. یعنی ارزش زیادی برای دنیا و مادیات قائل نیستند. عارفان هرچه ثباتی و بقایی نکند، گر همه ملک جهان است به هیچش نخرند. که انسان‌های عارف هستند که همه ملک جهان رو هم به هیچ بر نمی دارند، حاضر نیستند به معامله دنیا وارد بشن. چرا؟ چون که هرچه در دنیا هست 2 خصوصیت داره، ثبات و بقا نداره. عارفان هرچه ثباتی و بقایی نکند، گر همه ملک جهان است به هیچش نخرند. ثبات یعنی پایداری و بقا یعنی ماندگاری. پس هر آنچه که پایداری و ماندگاری، ثبات و بقا ندارد، به دل عارف ارزشی نخواهد داشت. تا تطاول نپسندی و تکبر نکنی، که خدا را چو تو در ملک بسی جانورند. اینجا تا هشدار هست و انذار. سعدی میگه مبادا دچار گردن کشی و تطاول بشی و تکبر و غرور تو رو بگیره. چرا که به خداوند قسم مانند تو در این دنیا جانداران بسیاری هستند. پس نباید دچار
تکبر و گردن کشی بشی. این سرایی است که البته خلل خواهد کرد. خنک آن قوم که در بند سرای دگرند. میگه این دنیا قطعاً البته دچار فساد و تباهی خواهد شد. پس خوشا به حال اون گروهی از مردم که به فکر دنیای دیگر هستند. حالا این دنیای دیگر توی ذهن هر کسی ممکنه چیزی باشه. این دنیای معنوی هر کس ممکنه فرق کنه با دنیای معنوی فرد دیگری. دوستی با که شنیدی که به سر برد جهان؟ حق عیان است ولی طایفه‌ای بی بصرند. میگه تا به حال از کی شنیدی که این دنیا با کسی دوستی کنه و این دوستیش تا ابد پایدار بمونه؟ یعنی به هر حال ما از این دنیا خواهیم رفت و دنیا به کسی وفا نخواهد کرد. و این حق عیان است، یعنی این چیزی که به راستی شناخته شده و همه هم میبینند. اما طایفه‌ای بی بصرند، یعنی چشم ندارند، چشم دلشون رو بستند و این حقیقت رو نمیخوان ببینن. ای که بر پشت زمینی همه وقت آن تو نیست، دیگران در شکم مادر و پشت پدرند. در نسخه دیگر اینطوری اومده که ای که بر پشت زمینی نه همه نوبت توست، یعنی همیشه نوبت تو نیست، همیشه قرار نیست تو روی این دنیا باقی بمونی. همونطور که دیگران رفتند و تو اومدی، الان هم تو خواهی رفت و دیگران در شکم مادر و در کمر پدر آماده هستند برای اینکه بعد از تو بیان و در این دنیا زندگی کنند و اونها هم برند. گوسفندی برد این گرگ معود هر روز، گوسفندان دگر خیره در او می نگرند. این گرگ معود منظورش مرگ هست. گرگ عادت داده شده، خو گرفته، آموخته شده. میگه این گرگ عادت کرده که هر روز بیاد یک گوسفندی رو ببره، یعنی مرگ هر روز میاد تعدادی از ما رو با خودش میبره و گوسفندان دگر خیره در او مینگرند. بقیه گوسفندا هم به این گرگ هر روز نگاه میکنند و منتظرند. این مضمون رو شاملو هم داره، اگر یادتون میاد بنویسید اون جملات شاملو رو در این باب. آن که پای از سر نخوت ننهادی بر خاک، عاقبت خاک شد و خلق بدو میگذرد. میگه اون کسی که از سر غرور و تکبر پاش رو روی زمین نمیگذاشت و خودش رو از اون بالاها میپنداشت، عاقبت اون هم به خاک فرو رفت و مردم بر خاکش گذر میکنند. این هم مفهومی که خیام بسیار تکرار کرده و میبینیم که در این غزل سعدی هم هست. کاش کی قیمت انفاس بدانندی خلق، تا دمی چند که مانده است غنیمت شمرند. میگه ای کاش مردم قدر و شأن و منزلت نفسشون، خودشون، درونشون رو میدونستند تا این یک دمی که از عمرشون باقی مونده رو غنیمت بشمرند و ازش بهره درست ببرند. گل بیخار میسر نشود در بستان، گل بیخار جهان مردم نیکو سیرند. میگه در هیچ باغی نمیتونیم گلی که خار نداره پیدا کنیم، یعنی همیشه مشکلات و دشواری ها و عیب هایی هست در هر چیز و هر کس و هر شرایطی. اما در این دنیا انسان هایی که درون نیکی دارند، سیرت نیکی دارند، میتونن مثل گل بیخاری باشند که توی یک بوستان هست که نادره. سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز، مرده آن است که نامش به نکویی نبرند. مرد نکونام لزوما فقط جنس مرد رو نمیگه، مرد مجازن یعنی انسان. میگه انسانی که نام نیکی از خودش نهاده هرگز نمیمیره،
چون نامش همواره در اذهان مردم باقی خواهد ماند. اون کسی مرده که بدنام هست و نامش رو به نیکی یاد نمی کنند، ولو اینکه جسمش زنده باشه. اگر بدنام باشه، از نظر سعدی این فرد مرده. سعدیا، مرد نکونام نمیرد هرگز، مرده آن است که نامش به نکویی نبرند. روزگارتون خوش.